به نام یگانه هستی بخش و با درود و سلام به شما نیک اندیشان. توی این ویدیو درس به سراغ پکت تریسر ورژن 6.2 خواهیم رفت و در حالی که سناریوی ویدیو درس 2 رو در پکت تریسر 6.2 پیاده سازی می‌کنیم، با روترهای 2811 و سویچ های 2960 بیشتر آشنا میشیم و همچنین امکانات خوبی که پکت تریسر 6.2 و ورژن های بالاتر از اون بهمون میده رو بررسی خواهیم کرد و یاد میگیریم که چطور این سناریو رو که در اینجا میبینید میتونیم با استفاده از پکت تریسر 6.2 پیاده سازی و مستند سازی کنیم. و نکته کلیدی و بسیار مهم دیگه ای هم که یاد خواهیم گرفت در این درس، استفاده از دستور بی‌نظیر پینگ. یاد میگیریم که با استفاده از پینگ چطوری شبکه‌های خودمون رو بررسی و تست کنیم. پس بی معطلی بریم به سر وقت کارمون. میخوام یه شبکه لن راه اندازی کنم که بتونه در داخل خودش به خوبی کار کنه و در ارتباطش با سایر شبکه‌ها هم موفق باشه. برای راه اندازی شبکه لن همونطور که قبلا هم صحبت کردیم نیاز داریم به یک سویچ. در پکت تریسر 6.2 شما میتونید وسایل و ابزارهای شبکه رو اینجا پیدا کنید، از این قسمت سمت چپ پایین پنجره برنامه. ما برای شبکه لن خودمون نیاز به یک سویچ داریم. من میام قسمت سویچ ها رو انتخاب میکنم و در قسمت سویچ ها در بین مدل ها مدل 2960 رو انتخاب میکنم. و چرا سویچ 2960؟ چون این سویچ یکی از معمولی ترین سویچ های شبکه توی ادارات و سازمان هاست و خیلی فراوان استفاده میشه. نمونه های مختلف این سویچ رو توی این شکل ها میبینید و همونطور که مشاهده میکنید این سویچ های 2960 از 7 پورت دارن تا 24 پورت و 48 پورت و همچنین بعضی هاشون یک آپلینک دارن، مثل این نمونه. بعضی ها 2 تا آپلینک دارن مثل این نمونه ها و بعضی هاشون به نظر میاد که داره 4 تا آپلینکن، ولی در حقیقت این نمونه ها هم 2 تا آپلینک دارن، یا 2 تا آپلینک مسی کاپر یا 2 تا آپلینک فایبر، 2 تا آپلینک فیبر نوری که باید با ماژول استفاده بشن. اگر به سراغ سویچ داخل پکت تریسر برم، شکل ظاهریش توی قسمت فیزیکال دیده میشه. اجازه بدین تا صفحه رو بزرگتر کنم و زومین کنم تا بهتر اون رو ببینید. که میبینید از لحاظ شکل ظاهری و اینترفیس هایی که وجود داره، پورت هایی که وجود داره، چقدر سعی شده تا یک نمونه کلی از انواع نمونه 2960 رو به شما نمایش بده. خب اجازه بدید تا برای شبکه دوم خودم یه سویچ 2950 رو انتخاب بکنم. سویچ 2950 الان دیگه قدیمی محسوب میشن و توی شبکه ها اونها رو نمیبینید. من فقط برای این توی این سناریو ازش استفاده میکنم که با شکل ظاهری این سویچ هم آشنا بشید. همونطور که میبینید این سویچ 24 تا پورت داره و پورت آپلینک هم نداره و شما باید یکی از پورت های موجودش رو به عنوان آپلینک اگر نیاز داشتید به آپلینک استفاده کنید. خب برای متصل کردن این 2 تا شبکه به هم دیگه من باید از یک روتر استفاده بکنم. برای روتر انتخابای مختلفی دارم که از بین همه روترهای موجود این بار این نمونه 2811 رو انتخاب میکنم. چرا روتر 2811؟ به چند دلیل. اول اون که این روتر با شکل ظاهریش آشنا بشید، شکل ظاهری که در پکت تریسر بهتون نمایش میده و این هم نمونه واقعیش هست به این شکل. برگردم به بحثم. چرا روتر 2811؟ به چند دلیل. اول اون که این روتر جزو روترهای معروف و خیلی کاربردی و مفیده و شما توی اکثر جاهایی که نیاز به یک روتر قدرتمند و قوی و قابل اعتماد دارن از این روتر استفاده میکنین. دوم این که یه نگاهی به شکل ظاهریش که بندازین متوجه میشین که دلیل دوم اینجاست. نگاه کنین. روترهای 2811 قابلیت این رو دارن که 4 تا ماژول بشه بهشون اضافه کرد. 4 تا ماژول کوچیک از نوع ویک یا اچ ویک
و یک ماژول بزرگ از نوع NM. و اینجا یکی دیگه از مزایای خیلی خوب و عالی برنامه پکت تریسر 6 و 2 رو میبینید و اون اینه که در این قسمتی دارید تحت عنوان ماژولز و لیستی از ماژول‌های قابل استفاده در هر دستگاه رو معرفی کرده و شما میتونید با کلیک کردن روی نام اون ماژول‌ها در این قسمت یک توضیح مختصر و مفید در مورد اون ماژول دریافت کنید. شکل ظاهریش رو هم در اینجا ببینید و اگر خواستید تا در مورد اون اطلاعات بیشتری به دست بیارید کافیه تا نامش رو از اینجا بردارید و کپی کنید و برین توی گوگل سرچ بکنید و مطالب بیشتر و عکس‌های متنوع‌تری از اون رو هم ببینید، بخونید و اطلاعات بیشتری ازش به دست بیارید. یکی دیگه از مزایای روتر 2811 اینجا به خوبی نمایش داده شده. تنوع بسیار عالی که توی ماژول‌های روتر 2811 وجود داره باعث شده تا این روتر جزو روترهای بسیار محبوب در شبکه باشه. خیلی خوب، اجازه بدیم بریم به سر وقت اضافه کردن دستگاه ها به سناریومون. توی این سناریو ما میایم به قسمت End Device، روی End Device کلیک میکنم. انواع دستگاه ها رو اینجا دارین، از کامپیوتر، لپتاپ، سرور، چاپگر و تلفن های ویب گرفته تا انواع تیوی های شبکه‌ای، تبلت ها و موبایل ها. من میام به روی این کامپیوتر کلیک میکنم و یه کامپیوتر اینجا قرار میدم. دوباره باید بیام روش کلیک کنم یه کامپیوتر دیگه بگذارم. میتونم هنگام گذاشتن دیوایس ها توی سناریو کلید کنترل رو نگه دارم و کلیک کنم. توی این حالت روی این دیوایس اشاره‌گر من قفل میشه و با هر بار کلیک یک دیوایس توی سناریو قرار میده. من 2 تا دستگاه هم توی شبکه سمت راستم میگذارم، میرم روی این دیوایس مجددا کلیک میکنم تا از حالت انتخاب خارج بشه. این گزینه کانکشن هست، کابل ها. اجازه بدین تا بریم به سر وقت متصل کردن کامپیوترها با استفاده از کانکشن هامون. کانکشن ها رو که انتخاب کنید باز انواع کانکشن رو اینجا دارید، از کابل های سریال مختلفی که وجود داره، فیبر نوری و کابل های مسی که وجود داره، از جمله کابل کراس و استریت، کابل کنسول و کابل اتوماتیک که خودش انتخاب بکنه. من برای اتصال کابل های شبکم نیاز به کابل استریت دارم. این نوع کابل که معروف به کاپر استریت رود، بیشتر بهش استریت میگیم و همین نمونه کابل های معمولی هست که در شبکه میبینید، مثل این نمونه. من میام کابل استریت رو با نگه داشتن کنترل انتخاب میکنم تا بتونم به یک باره همه کابل ها رو متصل کنم توی سناریو. میام ابتدا کابل های روتر رو متصل کنم. اگر بیام روی روتر کلیک بکنم به هم اعلام میشه که این روتر 4 تا پورت داره. 2 تا پورت فست اترنت، یه پورت کنسول، یه پورت اکسلیاری. شکل ظاهریش رو نگاه کنین مجددا. اگر بخوام مقایسه کنم، این 2 تا پورت های فست اترنت هستن. این 2 تا پورت های اکسلیاری کنسول هستن که معمولا پورت کنسول رو شما با یک رنگ آبی و کلمه کنسول روی اون میتونید تشخیص بدین. پورت اکسلیاری رو هم با کلمه AUX یا همون AUX میتونید اینجا ببینید. پورت های اکسلیاری کنسول جزو پورت های شبکه های اترنت نیستن. برای اتصال روتر به لن هامون یادتون باشه که شبکه های لن از استاندارد اترنت استفاده میکنن. بنابراین پورت های اترنت پورت های شبکه های لن هستن. برای اتصال لن هاتون به روتر باید از پورت های اترنت استفاده کنید، حالا با سرعت های مختلف، اترنت، فست اترنت، گیگابیت اترنت، 10 گیگ و 40 گیگ. اگر با این سرعت ها آشنا نیستین
بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوی شماره 1 رو ببینید که لینکش رو این بالا و در قسمت توضیحات براتون گذاشتم که بتونین سرعت‌های پورت‌ها رو ببینید، مرور کنید و بیشتر در موردشون اطلاعات به دست بیارید. من میام فست اترنت 00 رو انتخاب میکنم و میخوام متصلش کنم به این سویچ. به روی سویچ که کلیک کنید لیست بلند بالایی از انواع پورت های سویچ میاد. تعداد پورت های سویچ معمولا خیلی بیشتر از پورت های روتر هست در حالت عادی. پورت هایی که میتونید استفاده کنید تمام اترنتان، چه فست اترنت باشن که اینجا با رنگ زرد نمایش داده شده، چه گیگابیت اترنت باشن که با رنگ نارنجی اینجا متمایز شده. این نوع سویچ 2960 میبینین 24 تا پورت فست اترنت داره و 2 تا پورت گیگابیت اترنت و 1 دونه پورت کنسول. سویچ ها دارای پورت اکسلیاری نیستن. من میام چون دارم روتر رو متصل میکنم به سویچ، 1 دونه پورت آپلینک انتخاب میکنم، متصلش میکنم به گیگابیت اترنت. برای متصل کردن پی سی ها روی پی سی کلیک میکنم، نوشته شده فست اترنت و RS232. پورت RS232 یک پورت سریاله. برای اتصال کامپیوترها به کنسول های دستگاه های سویچ و روتر ما از این پورت RS232 استفاده میکنیم که شکل ظاهریش پشت کامپیوترها به این شکله، یک پورت سریال 9 پین. در اینجا ما میخوایم این دستگاه رو به شبکه متصل کنیم، پس باید از پورت اترنتش استفاده کنیم. من میام فست اترنتش رو متصل میکنم به یکی از فست اترنت ها. معمولا منظم کار میکنیم، یعنی پی سی اولمو میام میزنم به فست اترنت اول، دومی رو میرم میزنم به دوم، به همین ترتیب الی آخر. همچنین اینجا هم همین کار رو انجام میدم. روتر رو باز فست اترنت 01 رو میام متصل میکنم، چون آپلینک ندارم توی 2950 هر کدام رو میتونم انتخاب کنم، هر کدام از این پورت های فست اترنت رو. معمولا آپلینک رو ما اگر نیاز داشته باشیم آپلینک رو استفاده کنیم به انتهایی ها استفاده میکنیم که از کلاینت های داخلیمون کابل کشیشون یه جوری قابل تشخیص تر باشه و راحت تر بتونیم اونها رو مشاهده کنیم. اجازه بدین شکل ظاهری این سناریو رو من ابتدا تنظیم کنم. سمت راستمون یک سری ابزارهای کنترل محیط داریم. به این اولی میگیم سلکت، ابزار سلکت که توی پرانتز نوشته شده با زدن اسکیپ همیشه میتونید این رو انتخاب کنید. و دومی ابزار نوت، پلیس نوت، یادداشت گذاری که با حرف N ابتدای نوت میتونید ازش استفاده کنید و این ابزار هم ابزار حذفه که با زدن کلید دلیت روی صفحه کلید میتونید ازش استفاده کنید. کاربرد این سه تا ابزارها، ابزار سلکت رو شما میتونید استفاده کنید واسه جابجایی یک دونه دستگاه یا اینکه یک کادر بکشین و چندین دستگاه یا حتی کل سناریوتون رو با همدیگه بتونید جابجا کنید. با کلیک کردن روی یک قسمتی از سناریو که هیچ دیوایسی نیست شما میتونید از حالت سلکت خارج کنید دیوایس ها رو. مواردی که زیر دستگاه ها میبینید مدل دستگاه و نام دستگاه است. مثلا روتر 2811 که به نام روتر 1 اینجا قرار گرفته. شما میتونید بیاید توی قسمت آپشنز، توی قسمت پریفرنسز و اینجا با استفاده از این سه تا گزینه شو دیوایس مدل لیبلز، یعنی برچسب های مدل دستگاه ها رو نمایش بده. تیکش رو اگر بردارین دیگه اون وقت مدل دستگاه ها، مدل دیوایس ها نمایش داده نمیشه. همین رو برای نیم لیبل ها هم دارین، یعنی اگر این تیک رو بردارم دیگه نام دیوایس ها دیده نمیشه. یه گزینه مفیدی که خیلی استفاده خواهیم کرد اینه Always Show Port Labels. میگذاریم تیک این Always Show Port Labels یعنی برچسب پورت ها رو همیشه نمایش بده باشه تا متوجه باشیم کدوم دستگاه به کدوم پورت متصل شده و البته هر وقت نیاز داشته باشین میتونین بیاین تیک ها رو بگذارین و هر وقت نیازی ندارین تیک ها رو میتونین بردارین. من الان در حال حاضر فقط این تیک مربوط به پورت ها رو میگذارم باشه. اینجا دکمه اوکی ندارین، فقط کافیه پنجره رو ببندین تا برگردیم به ادامه سناریومون. باید بیام و به
دستگاه هایی که توی شبکه هستن IP اختصاص بدم تا این دستگاه ها بتونن با همدیگه ارتباط برقرار کنن. میام توی قسمت نوت رو انتخاب میکنم، در اینجا کلیک میکنم. یکی از امکانات خوب دیگه ای که پکت تریسر ورژن 6.2 داره اینه که شما میتونین یادداشت گذاری کنین. من میخوام اینجا یه شبکه بسازم. IP شبکه‌مو انتخاب میکنم، میگم میخوام یه شبکه 24 اسلش مینویسم که درست تایپ کنه. چون دارم فارسی و انگلیسی رو با هم ترکیب میکنم، باید قواعد راست به چپ نویسی و چپ به راست نویسی رو بهش توجه بکنین. الان من باید قواعد راست به چپ نویسی رو استفاده بکنم، چون این برنامه ها غالبا نوشته شدن برای اینکه توی سیستم های انگلیسی زبان توشون تایپ بشه. به همین دلیل نوشتن کلمات فارسی مشکلات خودش رو داره. من میخوام اینجا شبکه 192.168.1.0 بسازم. این IP که اینجا وارد کردم IP شبکه است. این قسمت هم من میخوام یه شبکه داشته باشم و اون شبکه رو از کلاس B انتخاب بکنم. 172.16.0.0 میخوام این شبکه باشه. برای اینکه برگردم به حالت انتخاب میتونم بیام روی آیکون سلکت کلیک کنم یا کلید اسکیپ رو بزنم. از این به بعد کلید اسکیپ رو خواهم زد. با کلیک کردن میتونین جابجا کنین این یادداشت هایی رو که نوشتین. این شبکه 172.16.0.0 رو میخوام داشته باشم و این شبکه رو باید بیام IP بدم به دیوایس هام. باز میام سر وقت توضیحات. از این به بعد برای انتخاب نوت هم حرف N رو میزنم ابتدای نوت. برای اینکه بگیم IP دستگاه ها رو میخوایم تو شبکه چی بگذاریم، معمولا میایم کلیک میکنیم و اون IP نهایی شبکه رو، یادتونه قسمت های نت آیدی و هست آیدی توی ویدیوی 2 بهتون معرفیش کردم. اگر خاطرتون نیست یا اون ویدیو رو ندیدین، لینکش در بالا همینجا و در پایین تو قسمت توضیحات هست، مراجعه کنین اون رو ببینید. و اگر فراموش کردین برین مجددا تماشاش بکنین. اینجا فقط قسمت هست آیدی رو می نویسیم. معمولا توی هر شبکه‌ای اولین IP رو میدن به روتر. بنابراین برای کامپیوترها من بیام از IP دوم به بعد استفاده میکنم. میگم IP این دستگاه 2 باشه. در حقیقت منظورم اینه 192.168.2/24. ولی به جای اینکه اینو بنویسم، چون اینجا توی این قسمت من IP شبکه رو نوشتم و ماسکش هم تعیین کردم، کافیه تا موارد اطلاعات تکراری رو حذف کنم. از جمله قسمت ند آیدی رو حذف میکنن، قسمت هست آیدی رو نگه میدارن و الان به این شکل هست. با زدن اسکیپ حالت سلکت رو دوباره اسکیپ رو میزنم، حالت سلکت فعال بشه. این IPش الان 2 هست در شبکه 192.168.1. یعنی میخوایم صحبت بکنیم توی این لند میگیم دستگاه با IP 2، ولی یادمون هست که شبکمون شبکه 192.168.1.0 هست. یعنی IP کامل این دیوایس هست 192.168.1.2. این همه با جزئیات توضیح میدم برای اینکه شما شکل‌های توی کتاب‌های مختلف رو متوجه بشین به راحتی و من هم از همین روش خلاصه نویسی همیشه استفاده میکنم. N رو میزنم، دوباره برم تو حالت نوت، میگم IP این رو هم میخوام بگذارم 3، IP این رو هم میخوام بگذارم 4، IP این دستگاه رو هم میخوام بذارم 5، یعنی 192.168.1.0.5 و روترم در اینجا IPش 1 خواهد بود توی این سناریویی که الان کار میکنیم. به سویچ هم بچه‌ها IP توی این سناریو فعلا نمیدم. تا 2 درس آینده میریم سر وقت IP دادن به سویچ، ولی الان این سویچ بدون اینکه احتیاج داشته باشیم ما هیچ تنظیمی روش انجام بدیم داره کار خودش انجام میده. باز یادآوری کنم از درس‌های قبل، سویچ ها به محض اینکه روشن بشن کار سویچینگشون رو انجام میدن و نیاز به هیچ تنظیم خاصی ندارن، ولی روترها این شکلی نیستن. روترها باید حتما تنظیم بشن. من میام این طرف IP 1 رو میدم به این پورت.
اجازه بدین تا توی شبکه 172.16.0.0 مون آی پی هایی که میدم اینها باشه. کلید N رو میزنم تا بره تو حالت نوت. من میخوام اینجا آی پی 20 رو بدم به این سیستم و آی پی 30 رو بدم به این سیستم و آی پی این روتر رو استثناء بذارم 10 تا وقتی صحبت میکنم بتونم سریع اشاره کنم به آی پی 10. وقتی میگم آی پی 10 منظورم 172.16.0.10. وقتی میگم 20 منظورم آی پی دوبار اسکیپ رو میزنم بیام تو حالت سلکت، منظورم آی پی 172.16.0.20 و ماسکشون هم که پیداست /16 یعنی 2 تا 255 0. خب این کارهایی که من اینجا انجام دادم، این اسامی که دادم، تکست هایی که گذاشتم، همه اینا فقط حالت نوشتاری داره برای اینکه بیننده شما یا کسی که دارین میرین سناریو رو بهش نمایش میدین اینها رو بهتر ببینه. اگر بخواین میتونین بیاین با استفاده از این آیکون که بهش میگیم رسم شکل، بیاین یه شکل هندسی انتخاب کنین، مثلا یک مستطیل رو و دور شبکتون قرار بدین. به عنوان مثال من میام اینجا میگم اوتلاین یعنی خط دور، میگه که select outline color چه رنگ باشه، مشکی باشه و اینجا fill color با چه رنگی پر بشه. اگر میخواین خط رسم بکنین کافیه بیاین تا انتخاباتون رو انجام بدین و اینجا مستطیل هایی بکشین. مثلا مستطیل مشکی من بیام یه دونه مستطیل مثلا قرمز هم انتخاب بکنم و اینجا یه مستطیل قرمز هم بکشم. با توجه به نیازهاتون شما میتونین این کارها رو انجام بدین. اگر بخواین میتونین فیل کالر هم داشته باشین. میام میگم که یک مستطیل رو قرمز میخوام ترسیم کنم، خط دورش میخوام که مشکی باشه. رنگ ها رو میتونین از قسمت بیسیک کالر یا از توی پالت انتخاب کنین و میگم که یه همچین مستطیلی میخوام رسم کنم. طبیعتاً هر وقت بیاین سر وقت ابزار سلکت شما میتونین اینها رو انتخاب بکنین، جابجاشون کنین. به عنوان مثال این مستطیلی که دارای فقط خط دور هست رو من میتونم انتخاب کنم و با زدن دلیت و تایید حذفش کنم. Confirm delete. Do you want to delete the selected item? Yes. اجازه بدین با زدن اسکیپ من این کادر قرمز رو هم حذف بکنم. دلیت، کلید دلیت رو میزنم، باز یس تایید میکنم. میام اینجا میگم که یه دونه رنگ آبی هم به هم بده و اوکی. میام اینجا یک دونه کادر آبی هم اینجا بکشم. دوباره برم سر وقت ابزار سلکتم. اینجا الان این شبکه در حقیقت شبکه 172.16.0.0 ما هست و این شبکه 192.168.1.0 ما که میتونین از این جذابیت‌های بصری استفاده بکنین برای اینکه احیانا دارین شبکه‌ای که طراحی کردین یا شبکه‌ای که میخواین تست بکنین و اگر حالا پروژه دانشجویی هست به اساتیدتون میخواین ارائه بدین یا اینکه شرح سناریو هست میخواین به افراد دیگه نمایش بدین، هم گروهیاتون و عملکردش رو بررسی کنین، از این جذابیت‌های بصری میتونین استفاده کنین برای این چیدمان. من چون میخوام که به صورت کاربردی روش کار بکنم این کادرها رو جدا میکنم. این کادرها یه خوبی که دارن اینه، الان دارن به شما برودکست دامین رو به خوبی نمایش میدن. یعنی ما اینجا الان توی این سناریو 2 تا برودکست دامین داریم، برودکست دامین قرمز و برودکست دامین آبی. از این لحاظها این شکل‌ها میتونه خیلی گویا و خوب باشه. این سناریو رو من هنوز هیچ تنظیم آی پی در درونش انجام ندادم، فقط به صورت بصری به شما نمایشش دادم. میخوام که بعداً از این شکل و شمایل استفاده کنم. میتونم بیام تو گزینه فایل، گزینه سیو رو دارین، سیو رو انتخاب میکنم،
میگه با چه نامی میخوای سیو کنی این سناریوت رو؟ میگم این سناریو رو اسمشو بذار سناریو سشن 05. تازه این سناریوی A هم هست که دارم ذخیرش میکنم. نامش میبینید این بالا نمایش داده میشه. خاطرتون باشه که اینجا با این نام توی این مسیر ذخیرش کرد، اون هم توی ورژن 6 و 2. خب من بیام با استفاده از ابزار سلکت کادرهای رنگیم رو حذف بکنم که مزاحم نباشه. میتونین این گزینه دلیت رو هم انتخاب بکنین و با کلیک رو گزینه ها اونها رو حذف کنین. من اسکیپ رو دوباره میزنم برم تو حالت موو، جای نوشته هامو جابجا کنم که گویاتر باشن توی این حالت که کادرها وجود نداره و برم سر وقت تنظیماتی که میخوام انجام بدم. اولین تنظیمی که انجام میدم برم به سر وقت تنظیم کردن روتر. برای روتر، چون توی این سناریو تاکید من روی کار بر روی شبکه اصلی یا همون شبکه قرمز هستش، پس برای تنظیم روتر فعلا از این روش ساده و ابتدایی و گرافیکی استفاده میکنم. همونطور که میبینید اینجا توی صفحه اصلی تنظیمات روتر 3 تا تب داریم: تب فیزیکال، تب کانفیگ، تب CLI. میام روی تب کانفیگ. در این قسمت تنظیمات مختلفی رو دارین که میتونین به صورت گرافیکی روی روتر اعمال بکنین. روترهای سیسکو، اغلب روترهای سیسکو و خصوصا روتر 2811 مون پنل گرافیکی واسه تنظیمات ندارن، باید با خط فرمان تنظیمشون کنین که توی جلسات آینده باش آشنا میشیم. اما اینجا به صورت گرافیکی من فقط میخوام سریع تنظیمی انجام بدم که این سناریو برای تست های اصلی که میخوام انجام بدم آماده بشه. بنابراین میام توی قسمت گرافیکی، توی قسمت گلوبال تنظیمات اصلی رو دارین: روتینگ، تنظیمات سویچینگ و تنظیمات اینترفیس ها. اینترفیس و پورت معادل هم استفاده میشه. من میخوام اینترفیسام و پورت هام رو تنظیم کنم. میام سر وقت قسمت اینترفیس، اگر دیده نمیشه روش کلیک کنین تا باز بکنه این قسمت رو. توی اینترفیس 2 تا پورت دارین، 2 تا اینترفیس دارین، پس اینترنت 0001. من میخوام 00 رو تنظیم کنم. روش کلیک میکنم، میگه چه آی پی و ماسکی میخوای بهش بدی. 3 تا تنظیم اصلی که اینجا دارین و باید ست کنیم اینه: آی پی بهش بدیم، بهش آی پی میدم، قراره 192.168.1 یکی باشه، یعنی حواستون باشه 3 تیکه اول اینجا و این یه تیکه اینجا. 192.168.1 این 3 تیکه نت آیدین بود از توی ماسک و این یه تیکه، این یکی آخر هست آیدین. می نویسمش، کلیک میکنم روی سابنت ماسک، میبینین که کامل اینجا سابنت ماسک و خودش اتوماتیک تشخیص میده که کلاس C هست و یک ماسک کلاس فول کلاس C برای من میگذاره. در حقیقت این تنظیم دوم بود که خودش اتوماتیک گذاشت. و اینجا گزینه آن رو هم باید تیک بزنید. در حقیقت باید روشن بکنیم این پورت رو تا پورت روشن بشه. نگاه کنید، توجه بکنید چراغش سبز شد، این طرف چراغ نارنجی شد. همون ماجرای آب شدن لینک داره بوت میشه. معمولا یه چیزی نزدیک به 80 ثانیه طول میکشه تا پورت هامون از حالت قرمز تبدیل بشن به نارنجی و تبدیل بشن به سبز توی سویچ ها. توی روترها که میدونیم بلافاصله روشن شد. بعداً آشنا میشیم با پروتکل STP و یاد میگیریم که این دیر بالا آمدن پورت های حرفه‌ای، پورت های سویچ های حرفه‌ای در حقیقت به خاطر پروتکل STP هست که باعث میشه تا قبل از برقرار کردن لینک چک بکنه ببینه شبکه مشکلی براش ایجاد نمیشه اگر این پورت سبز بشه. در حقیقت میخواد جلوی لوپ و اون طوفان‌های مربوط به برودکست یا همون برودکست استورم، اینجا این پروتکل جلوشون میگیره که در آینده باز باشون آشنا میشیم. اگر این
لیبل ها مزاحمتون هستن، یادتون باشه لیبل های با اهمیتی که ما داریم الان اینه: فصل اینترنت 00 روتر که این وره و فصل اینترنت 01 که سمت راسته. بقیه این لیبل ها اهمیت نداره. میتونم برم توی آپشنز پریفرنسز بگم که پورت لیبل ها دیده نشن. خیلی پیش میاد تو کار که مرتب این تیکا رو شما بیایید بگذارید و بردارید. این 10 رو هم اینجا من بچینم. میخوام اون خلوت‌تر بشه که اون قسمت آپ شدن رو بهتر ببینید. دوباره میام سر وقت تنظیم روترم. توی قسمت روتر میام سر وقت فصل اینترنت 01 که این سمت هست. اگر نمیدونید حتما میتونید برید دوباره لیبل ها رو روشن کنید ببینید مطمئن بشید. یه راه دیگه مطمئن شدنش هم اینه دوستان، بیان اینجا کلیک کنین روی چراغ، لینک رو قطعش میکنه و اگر دوباره بخواید متصلش کنین لیست رو بهتون نشون میده. شما دیگه قطعا میدونین اینجا داریم به فصل اینترنت 01 متصلش میکنین. دوباره کلیک میکنم روی روتر، میام روی 01 میگم آی پی 172.16.0 قراره آی پی 10 رو به این اینترفیس روتر بدیم. بنابراین آی پی 10 رو بهش میدم. روی سابنت ماسک کلیک میکنم، خودش اتوماتیک یه دونه کلاس فول کلاس سی رو تنظیم میکنه و روی آن هم کلیک میکنم. اگر به این قسمت پایینم توجهتون رو جلب کنم، قبلا هم بهتون گفتم روترهای حرفه‌ای به صورت خط فرمانی تنظیم میشن نه گرافیکی. ما اینجا داریم گرافیکی کارها رو انجام میدیم برای بالا بردن سرعت. این سمت خودش داره اتوماتیک دستورات مورد نیاز رو صادر میکنه تا این کارهایی که ما اینجا داریم گرافیکی تنظیم میکنیم رو انجام بده که بعد آشنا میشیم چه شکلی این دستورات رو بدیم. خیلی ساده است، ظاهرشون شما رو فریب نده، به راحتی اینها رو یاد خواهید گرفت با امید خدا در آینده خیلی نزدیک. از جمله برای سویچ ها با امید خدا جلسه آینده کار خط فرمانیشون رو شروع. خب روتر رو تنظیم کردم، کارم باهاش تموم شد. برم سر وقت تنظیم کامپیوترها. بریم برای آی پی دادن به دستگاه ها. برای آی پی دادن به کامپیوترهامون، این کامپیوترها رو با اسامی مختلفی ازشون نام میبریم، مثل کلاینت، مثل ورک استیشن، دستگاه های دسکتاپ. این شکل و شمایل رو دارن. احتیاجی به زومین ندارین چون وقتی زومین کنین اونقدر بزرگ میشه که باید برای دیدن کاملش اسکرول کنین. پورت ها و اینترفیس های مختلفی دارن و نکته جالبش اینه که ماژول های مختلفی دارید، میتونید اضافه بکنید. مثلا حتی وبکم هم میتونین بگذارین روی این دستگاه ها یا کارت های وایرلس میتونین بگذارین از توی ماژول ها انتخاب بکنین. یه دکمه روشن و خاموش هم داریم. ما چیزی رو فعلا نمیخوایم تغییر بدیم. احتیاج داریم که آی پی بدیم. برای دادن تنظیمات آی پی باید بیاین توی قسمت دسکتاپ و آی پی کانفیگوریشن رو انتخاب بکنید. اینجا شما میتونید آی پی ماسک و گیتوی رو وارد بکنید. آی پی این دستگاه قرار هست که 192.168.1.2 باشه. روی ماسک کلیک کنم به صورت اتوماتیک خودش 3255 رو وارد میکنه. دیفالت گیتوی آی پی اون بازو از روتره که به شبکه ما چسبیده. اگر خاطرتون باشه گفتیم روترها معمولاً حداقل 2 تا بازو دارن، یک بازوش به سمت یک شبکه و یک بازوی دیگهش به سمت یک یا چند شبکه دیگه است. اون بازویی که به سمت شبکه ما هست رو بهش میگیم دیفالت گیتوی یا دروازه پیش‌فرض. برای خروج از این شبکه پکت ها باید مراجعه کنن به این دروازه و از این دروازه خارج بشن. پس میام آی پی دیفالت گیتوی شبکه‌ام رو اینجا وارد میکنم. در حقیقت همون آی پی روترم 192.168.1.1. این 3 تا تنظیم اهمیت داره برای یک دونه پی سی که بتونه با دنیای بیرونش ارتباط برقرار کنه. آی پی و ماسک برای اینکه با لن خودش بتونه ارتباط برقرار کنه و دیفالت گیتوی
برای اینکه بتونه با دستگاه‌های بیرون از شبکه هم ارتباط برقرار کنه. همین تنظیمات رو روی پی‌سی‌های دیگه هم وارد میکنم. دسکتاپ، IP configuration 192.168.1.2 با خب اشتباه کردم دوستان، اومدم 2 رو تکراری وارد کردم و من پیام داده this address is already used in the network. میگه این آی پی توی شبکه هست. یعنی اگر شما بیاین آی پی 1.2 رو وارد کنین نمیپذیره، چون قبلا روی دستگاهی تنظیم شده. به این کار میگیم آی پی دوپلیکیت. آی پی دوپلیکیت داریم، آی پی تکراری استفاده کردیم. الان اینجا به من هشدار داده تو خیلی از دستگاه‌ها ممکنه تو شبکه هشداری بهتون ندن و اونو تنظیم بکنن. این دوپلیکیت شدن آی پی میتونه باعث ایجاد اختلال تو شبکه بشه. البته این اختلالی که ایجاد میکنه فقط واسه اون 2 تا دیوایس هست. من بیام اینجا آی پی رو به 3 تغییر بدم، ماسک گیتوی رو هم وارد کنم 192.168.1.1. میتونم بیام این گیتوی رو کپی بکنم که توی بعدی ها مثلا توی 4 استفادهش کنم. اینجا هم که با کنترل وی بهش میگم 5 هم به همین ترتیب و دستگاه های این سمت هم به همین شکل. خاطرتون هست که اینجا این کامپیوتر باید 172.16.0.20 باشه و گیتویش هم 172.16.0.10. این 172.16.0.10 رو بردارم و اینجا دسکتاپ برای این دستگاه سی هم آی پی پی سی هام رو هم تنظیم کردم. آی پی پی سی هام رو هم تنظیم کردم و دیدیم که چقدر وقت گرفت. تازه ما اینجا 6 تا پی سی هم بیشتر نداریم. اگر برگردم اینجا تو قسمت تنظیمات آی پی نگاه کنین، اینجا شما میتونین به جای اینکه آی پی ها رو خودتون تنظیم کنین بگین دستگاه ها برن از DHCP آی پی بگیرن. با DHCP در جلسه های گذشته آشنا شدیم یه مقدار کمی. اصل بحث DHCP رو توی درس 8 به صورت سمبولیک بررسیش میکنیم و توی درس 9 به صورت واقعی توی یک سویچ DHCP رو اندازی میکنیم تا شبکه هامون بتونن DHCP استفاده بکنن و دیگه ما وقت روی دادن IP به صورت دستی به دستگاه ها نگذاریم. اگر میخواید که در رابطه با مفاهیم سرور DHCP بیشتر بدونید به درس 8 مراجعه کنید و برای راه اندازی سرور DHCP توی سویچ ها میتونید به درس 9 مراجعه کنید. توی درس 16 مایکروسافت هم من سرور DHCP مایکروسافتی رو براتون بحث کردم که همه اینها رو لینکاشو میتونین در پایین در قسمت توضیحات و این بالا مشاهده بکنین. و توی درس 6 میکروتیک هم راه اندازی سرور DHCP در روترهای میکروتیک رو صحبت کردم. اما برگردیم سر وقت بحث خودمون. میخواستم تأکید کنم بر روی نقش DHCP توی شبکه که یکی از نقش‌های زیرساختی شبکه است. خب حالا که تنظیمات انجام شده بریم و چک کنیم که آیا این شبکه که ما در مرحله اول طراحیش کردیم، دیزاینش کردیم و بعد ایمپلیمنتش کردیم، بعد اومدیم پیاده سازیش کردیم، آیا درست کار میکنه یا نه. توی ورژن 3 و 2 میتونستیم به صورت گرافیکی تستش کنیم، ولی ورژن 6 و 2 تا اندازه بسیار زیادی به واقعیت نزدیکتره و خیلی شبیه به تست واقعیه. برای ارسال پکت ها از یک کامپیوتر به یک کامپیوتر دیگه، مثلا توی این سناریو از دستگاه 2 به دستگاه 5 توی دنیای واقعی ما از دستور پینگ استفاده میکنیم. به چه شکل؟ اجازه بدیم بهتون شرح بدم. اگر من بخوام ارتباط دستگاه 2 و 5 رو تست کنم که آیا برقرار میشه یا خیر، میام روی دستگاه 2 کلیک میکنم. توی پنجره این دستگاه تب‌های مختلفی داریم. تب فیزیکال که تنظیمات فیزیکی رو انجام میده، تب کانفیگ که همونطور که از اسمش پیداست برای کانفیگ این دستگاه استفاده میشه. دسکتاپ برنامه هایی که ممکنه شما بتونین روی این دستگاه اجرا بکنین رو بهتون نمایش میده. کاستوم اینترفیس هم برای اسکریپت نویسی ها استفاده میشه که بتونین اینترفیس های دلخواهتون رو بسازین و باهاش کاری نداریم. میام تو قسمت دسکتاپ، همون جایی که تنظیمات آی پی رو انجام دادم.
تنظیمات آی پی رو دوستان تو قسمت کانفیگ، تو قسمت اینترفیس با فست اترنت هم میتونین انجام بدین. در حقیقت هرچی اینجا تنظیم بکنین میاد و اینجا تو قسمت کانفیگ میشینه. یه قسمتش رو توی قسمت فست اترنت و یه قسمتش توی قسمت ستینگ، قسمت گیتویش. خب میام توی قسمت دسکتاپ، قسمتی داریم به اسم کامند پرامپت، خط فرمان. خط فرمان رو احضار میکنم. خط فرمان این دستگاه هست PC 0. توی خط فرمان شما دستور پینگ رو میتونین استفاده بکنین به این شکل. پینگ IP دستگاهی که میخوام چک کنم 192.168.1.5 هست. اینتر میزنم و بررسی میکنم ببینم به چه شکله. اجازه بدیم ببینم من آیا فونت این کامند پرامپت رو نمیتونم بزرگتر کنم. برای درشت کردن فونت های خط فرمانتون میتونین بیاین اینجا توی قسمت آپشن، پریفرنسز، در قسمت فونت، CLI، اندازه فونت رو از 8 تغییر بدیم به اون اندازه‌ای که مورد نظرتونه. من توی این حالت میگذارمش روی 14. اپلای و پنجره رو میبندم، برمیگردم به کامپیوتر و خط فرمانم. به این ترتیب میتونید واضح‌تر نوشته های متنتون رو ببینید. من اومدم از این کامپیوتر پینگ کردم 192.168.1.5 رو. چه اتفاقی افتاد؟ گزارش به من داده، گفته پینگینگ. پینگ یعنی صدا زدن. ممکنه شما توی جاهای مختلف اسامی مثل ICMP و اکو رو هم برای این پینگ باهاش بر بخوردید. پینگ، اکو، ICMP یک معنا داره. در حقیقت پینگ دستوریه که ما برای پروتکل ICMP استفاده میکنیم. بنابراین اگر جایی پینگ و ICMP و اکو رو دیدین مفاهیم مترادفی دارن. خب گفته پینگینگ صدا زدن IP 192.168.1.5 انجام شد با پکت های 32 بیتی داده. پکت های 32 ببخشید گفتم 32 بیتی، 32 بایتی. پس پکت های دیتای 32 بایتی ارسال شد برای این IP که ببینیم آیا پینگینگ انجام میشه یا نه. 4 تا پکت ارسال کرده و با توجه به این که اون پکت ها برگشتن یا برنگشتن بهتون پاسخ داده. پاسخش این هست، میگه reply from این IP، میگه از این IP یک پاسخ اومد، اندازه پاسخش 32 بایتی بود و 1/1000 ثانیه 1 میلی سکند تایم طول کشید تا رسید و پکت هم TTLی که داشت 128 بود. TTL پاسخی که رسیده 128 بود. در مورد TTL یا تایم تو لیو خیلی زود بهتون میگم، باهاش آشنا میشید. پس ریپلای دارم همراه با ذکر تایم در اون. هر وقت شما ریپلای داشتین با ذکر تایم اصطلاحاً میگیم ما پینگ اون دستگاه رو داریم. ریپلای همراه با تایم نشون دهنده اینه که پکتی که از این PC رفته و رسیده به این دستگاه جوابش رو داده و برگشته به اینجا. بنابراین ارتباط بین اینها وجود داره. این در حقیقت ریپلای همراه با تایم همون پکتیه که شما تو ورژن 3 و 2 میدیدین، میرسه به اون به اصطلاح دستگاه مورد نظر و برگشتش هم میاد. پینگ همیشه رفت و برگشته، یعنی یه پکت میفرسته مثل سلام علیکه، سلامه میره میگه آقا هستی، این یکی پاسخ میده میگه علیکم السلام هستم. یه پکت که ارسال میشه و یک ریپلای که میاد. میگه ریپلایی که رسیده 1 میلی سکند طول کشیده. 4 تا پکت فرستاده. اولیه معمولا طولانی تر هست زمان رفت و برگشتش نسبت به بقیه. میبینین که تو این 4 تا همگی رفتن و همگی ریپلای دارن. دوتای اول 1 میلی سکند طول کشیده و دوتای بعدی 0 میلی سکند. اینجا هم یه گزارش کلی داده، گفته پینگ استاتستیکس، گزارش آماری، گزارش وضعیت پینگ از این IP به این شکله.
پکت هایی که ارسال شده سنت ارسال شده 4 عدد بوده، اونهایی که رسیو شده دریافت شده هم 4 عدده. چند تا پکت این وسط گم شده؟ 0 تا. هیچ پکتی گم نشده. چند درصد پکت لاست داریم؟ پکت لاست یا لوس یعنی پکت هایی که نرسیدن، به هر دلیلی توی مسیر گم شدن، که میبینین تعدادش از اون 4 تا 0 تا هست و 0% پکت لاست داریم که این نشون دهنده اینه که لینکمون یه لینک خوبه و پکت لاست توش وجود نداره. نباید وجود داشته باشه. اگه پکت لاست وجود داره یعنی یه مشکلی توی ارتباطمون هست، باید بریم بررسی کنیم ببینیم چی هست. خب و حالا گزارش‌های دیگه که اجازه بدین اینها رو در آینده بررسیشون بکنیم. اصل نکته اینه وقتی پینگ میکنین آیا ریپلای دارید یا نه. ریپلای همراه با تایم یعنی ریپلای دارین، یا توی اصطلاحات حرفه‌ای تر میگیم پینگ داریم. پس الان دستگاه 2 پینگ دستگاه 5 رو داره. بررسی کنم ببینم آیا پینگ دستگاه 20 رو هم داره یا خیر. میگم که پینگ کن 172 16 0 22. آی پی این دستگاه رو میدم. شما اگر بخواید یک دیوایسی رو پینگش کنین باید آی پی شو داشته باشین تا بتونین پینگش کنین. پینگش میکنم. چون اولین بار این شبکه میخواد با شبکه بیرون از خودش ارتباط برقرار کنه، ممکنه کمی کندتر باشه و یا حتی ما یکی از پکت ها رو هم از دست بدیم. بنابراین طبیعیه، ولی پکت های دیگه میبینین پکت اول گفته request timeout، میگه هرچی منتظر شدم جوابش بیاد نیومد. request timeout یعنی زمان انتظار درخواست گذشت. timeout یعنی زمان گذشت، سپری شد بدون اینکه به نتیجه دلخواه برسه. request درخواست. ولی ریپلای های بعدی میبینین که همراه با تایماش رسیده و ارتباط ما بین دستگاه 2 و 20 هم برقراره. نکته جالب اینه TTL اینجا 128، TTL اینجا 127. TTL در حقیقت نشون دهنده اینه که پکتی که داره رد میشه اجازه داره از چند روتر رد بشه. TTL 128 یعنی این پکت اجازه داره از 128 تا روتر رد شه و وقتی از هر روتر رد میشه یک واحد ازش کم میشه. به همین دلیل شما میتونین با TTL متوجه بشین که ارتباط بین دو تا دستگاه چند تا روتر سر راهش بوده. مثلا اینجا بین 2 و 5 TTL 128 هیچ روتری سر راه نبوده، ولی بین 2 و 20 چون یک روتر سر راه بوده از 128 یک واحد کم شده. البته این رو هم بگم TTL همه دستگاه ها 128 نیست. TTL ها معمولا 64 128 یا 255 هستن و یکی از این TTL های مرجع با توجه به اینکه چه نوع دستگاهی داره پینگ میکنه استفاده میشن. بیشتر در موردش خواهیم خوند. الان فقط این نکته جالب رو بدونین که بین این دوتا دستگاه ما میتونیم با نگاه کردن به TTL متوجه بشیم چند تا روتر سر راه مسیرمون قرار گرفته. خب اجازه بدین یه تست دیگه هم بزنم. این بار از پشت کامپیوتر خودم همین الان همینجا میخوام ببینم که کامپیوتر من با کامپیوتر یا سرور youtube.com یا google.com در ارتباط هست یا نه. ولی اینکه ارتباطی بین کامپیوتر من و کامپیوتر گوگل یا سرور گوگل یا سایت گوگل برقرار هست یا خیر. یادتون باشه کامپیوتر گوگل، سرور گوگل، سایت گوگل یا کامپیوتر یوتیوب، سرور یوتیوب یا سایت یوتیوب همه عبارتهای مختلفی هستند که مفهوم یکسانی از نظر شبکه دارن. بنابراین برای اینکه تست بکنیم کافیه توی خط فرمان اینها رو پینگ بکنیم. برای این کار کافیه خط فرمان کامپیوتر خودم رو بیارم. با این شکل دکمه ویندوز و حرف آر رو میزنم تا پنجره ران بیاد. کلمه CMD رو توش تایپ میکنم و اینتر.
خط فرمانم رو میارم. خط فرمانم میبینید که باز نوشته های ریزی داره مثل این مورد. اگر بخواین نوشته های اون رو هم تغییر بدین کافیه کلیک راست کنین روی این آیکون گوشه، آیکون سیستم پراپرتیز رو بزنین، بیاین توی قسمت فونت و توی قسمت فونت های درشتری رو انتخاب کنین. مثلا فونت 24 رو انتخاب میکنم و اوکی تا درشتر ببینم. خب می نویسم که پینگ، من آی پی سایت گوگل رو ندارم ولی میدونم که گوگل سایتش نامش google.com هست. به این نام میگیم نام FQDNE و باهاش آشنایید. اینتر میزنم که ببینم آیا پینگ google.com چه جوابی به من میده. نکته های جالبی که داریم این هست، پینگش ریپلای به من میده با تایم. بنابراین ریپلای داریم، یعنی ارتباط من با سایت گوگل برقراره. حالا نکته جالبش هم اینه که ارتباطی که وجود داره از آی پی ورژن 6 استفاده میکنه برای ارتباط با گوگل. خب اجازه بدید من برم تغییر بدم و آی پی ورژن 6 کامپیوتر خودم رو از کار بندازم و تاکید بکنم که دستگاه من از آی پی ورژن 6 استفاده نکنه. میام تیک مربوط به آی پی ورژن 6 رو اینجا برمیدارم و برمیگردم به اینجا، مجدداً پینگ میکنم. این بار میبینین با آی پی ورژن 4 پینگ میکنه. نکته جالبی که در رابطه با پینگ google.com وجود داره به این شکل هست. میبینین که اولا خود پینگ میاد و google.com رو تبدیل میکنه به آی پی. یعنی شما به این ترتیب الان آی پی سایت گوگل رو مطلع میشین که google.com داره از این آی پی استفاده میکنه. البته google.com از آی پی های مختلف بسیار زیادی استفاده میکنه که یکی از اونها این هست فعلا الان تو این لحظه که کامپیوتر من داره ارتباط برقرار میکنه با کامپیوتر google.com، با سایت google.com، با سرورهای google.com داره از این آی پی استفاده میکنه. و تایمش رو هم مقایسه کنید با تایم هایی که اینجا داریم. تایم های اینجا 0 میلی سکندی بوده در حالی که تایم اینجا 18 میلی سکنده، خیلی بیشتر طول میکشه. به TTL توجه بکنین، TTL شده 116 تا. اگر من بیام و ماشین حساب رو بیارم بگم که قرار بوده TTL هم 128 تا باشه منهای، ولی الان 116 تاست. شما متوجه میشین که بین کامپیوتر من و کامپیوتر google.com 12 تا روتر قرار داره. یعنی بین این دو تا دستگاه، بین کامپیوتر من و کامپیوتر گوگل الان 12 تا روتر سر راه قرار دارن و این پکت از 12 تا روتر رد میشه تا برسه به سایت گوگل. میبینیم که دستور پینگ چه اطلاعات بسیار خوبی رو میتونه به ما بده. پکت لاست اینجا اصلا نداریم. توی مثال قبل فراموش کردم بهتون بگم، وقتی که داشتیم پینگ میکردیم اولین پکت رو از دست دادیم. از 4 تا پکت یکی از پکت ها از دست رفت که این باعث 25% پکت لاس شده بود. یه پکت رو ما از دست دادیم. از مجموع 4 تا پکت ارسالی 3 تاش فقط رسیو شد و یکیش لاس شد که 25% پکت لاس به وجود آورد، که البته اون به خاطر اولین باری بود که ارتباط داشت برقرار میشد. اگر همون رو ما باز تکرار کنیم میبینین که اصلا پکت لاس وجود نداره. تو لینک خوب اشاره کردم پکت لاس نباید وجود داشته باشه. اجازه بدین تا پینگ کنم سایت youtube.com رو. میبینیم که باز به همین ترتیب سایت یوتیوب هم آی پیش به دست میاد، ارتباط هم باهاش برقرار هست. اگر من بیام و دیفالت گیتوی شبکه خودم رو پینگ کنم، یعنی 192.168.71، میبینیم که TTLی که من دارم 64، یعنی دستگاه
روتر من داره از TTL 64 استفاده میکنه. یادتون هست که گفتیم TTL ها یا 64 هن یا 128 یا 255. داره از TTL 64 استفاده میکنه و هیچ روتری بین دستگاه من و دیفالت گیتوی هم نیست. در حقیقت دیفالت گیتوی هم اولین روتر هم هست. هیچ عددی از این 64 کم نشده، در حالی که اینجا عدد 12 از 128 کم شده. واسه همین فهمیدیم 12 تا روتر بین ما فاصله است. اینجا هم باز به همین ترتیب 12 تا روتر فاصله است. بعد نیست یه پینگی بزنم دیجیکالا رو، digicala.com، ببینم تعداد روتری که فاصله هست به چه شکله. digicala.com میبینین که 53 هست. باز اگر بیام سر وقت ماشین حساب و 64 رو منهای، یعنی هر وقت دیدین عددش به 64 نزدیکه از 64 کمش کنین. اگر به 128 نزدیک بود از 128. 64 منهای 53، 11 تا روتر بین کامپیوتر من و دیجیکالا هست. کدوم ارتباط بهتریه؟ ارتباط من با سایت گوگل، ارتباط من با سایت یوتیوب، یا ارتباط من با سایت دیجیکالا؟ کدوم یک ارتباط بهتری رو میده؟ نگاه کنین تایم تو لیو ما اینجا 144، یا شاید بهتر باشه بیام اینجا اوریجش رو ببینم، میانگینش رو، یعنی میانگین این 4 تا تایمی که اینجا شما دارین میانگینش 145، در حالی که میانگین ارتباط من با سایت گوگل 30 میلی سکنده. سرعت ارتباطیم با گوگل خیلی سریعتره، 30 میلی سکنده. با یوتیوب 31 میلی سکنده و با دیجیکالا 145 میلی سکنده. بی دلیل نیست که سایت گوگل جزو بهترین سایت هاست در دنیا. نگم جزو بهترین سایت دنیاست. بهترین سرویس رو در حال حاضر تو دنیا گوگل داره میده و یوتیوب هم جزو زیر مجموعه های اونه و این ویدیوها رو هم الان دارین اونجا مشاهده میکنین توی کانال نیسی دیجیتال در یوتیوب، که امیدوارم سابسکرایب کرده باشین و این ویدیوها رو لایک کرده باشین. ویدیوهای کانال من براتون مفید بوده باشه. خب اجازه بدین تا کارهامو جمع‌بندی بکنم به روی این سناریو. آخرین کاری که میخوام انجام بدم برای این سناریو به این شکل هست که بیام و این قسمت از سناریو رو کلاسترش کنم. توی کارهای آیندم با این قسمت کاری ندارم. اجازه بدین قبل از انجام هر تغییری من اینو دوباره سیوش کنم. میام این بار به جای سیو از رو میزنم، میگم این رو به عنوان سناریوی 5 مرحله B، فاز B ذخیرش بکن. مرحله‌ای بود که ما همه تنظیمات داخلیش رو هم انجام داده بودیم. توی مرحله A من هیچ تنظیمی رو انجام نداده بودم. مرحله B همه تنظیمات داخلی رو انجام دادیم. حالا برای تغییرات میام و این قسمت رو انتخاب میکنم. گزینه‌ای دارین به اسم نیو کلاستر، میتونین این قسمت رو تبدیل کنین به یک کلاستر. به این حالت تغییر میده اون دیوایس هایی رو که انتخاب کردین و اونها رو وارد یک شکل ابری میکنه و داخلشون رو هم میبینید به این شکل نشون میده. وقتی حالت ابری هست یعنی ما نمیدونیم داخل اون چه خبره. خیلی چیزها، خیلی از موارد ممکنه باشه. از جمله به عنوان مثال اگر خاطرتون باشه الان که من سایت گوگل رو پین کردم دیدین 12 تا روتر سر راست. اینجا تو فضای ابری همین نماد رو نشون داده که ما نمیدونیم تو این فضای نماد ابری چند تا روتر سر راست، یه دونه، 2 تا، 10 تا، 12 تا، 18 تا. و اگر بخوایم توی سناریومون از فضای ابری داخل مطلع بشیم کافیه روش کلیک کنین، وارد کلاستر میشین و اون دیوایس هایی رو که داشتین رو اینجا میبینین. الان دیوایسی که ما داریم میبینین به این شکل. من بیام چیدماناش هم تغییر بدم که بهتر ببینیم. همون شبکه‌ای رو که داشتیم اینجا توی این کلاستر داریم با این آی پی، که البته این آی پی الان به درد اون بر نمیخوره. این یک رو باید برم بگذارم توی نماد اصلیم. با زدن بک، دکمه بک، میتونم برگردم به این حالت. پس با کلیک کردن وارد کلاستر میشین، با زدن بک برمیگردین به لولی که ازش اومدین.
اینجا هم میتونم با نوت یه دونه دات یک بنویسم که تاکید بکنم IP دیفالت گیتوی من، تاکید میکنم دیفالت گیتوی یعنی روتر شبکتون، یعنی روتری که باعث میشه شبکه شما به سایر شبکه ها متصل بشه. میام اینجا یه دونه نوت میگذارم، مینویسم که سایر شبکه، مثل اینترنت که اون هم میتونه جزو همین سایر شبکه ها باشه. طبیعتا اگر برم به سر وقت کامپیوتر دوم توی کامند پرامپت و دوباره سعی کنم اون دستگاه کامپیوتر 20 رو پینگش بکنم، طبیعتا انتظار دارم که پینگش رو کماکان داشته باشم که میبینین باز اولی پکت نرسید، پکت های بعدی رسید. اگر دوباره من پینگ رو انجام بدم میبینین که همه پکت های این بار میرسه با TTL 127. خب دوستان، امیدوارم این ویدیو درس تا به اینجا براتون مفید بوده باشه. انتظار دارم با عنوان تمرین اول این سناریو رو یکی دو بار پیاده سازی کنید و کارهایی رو که توی اون انجام دادم رو حتما انجام بدین و ارتباط بین دستگاه ها رو با پینگ تست کنین حتما. و به عنوان تمرین دوم سعی کنین تا این تمرین رو ببرین توی پکت تریسر 82 هم پیاده سازی کنین و دقیقاً همین پینگ ها، همین تنظیمات رو ازش جواب بگیرین. اگر سوالی داشتید یا با مشکلی مواجه شدید میتونید توی قسمت کامنت ها مطرح بکنید تا انشالله توسط من و همچنین سایر دوستانی که این ویدیوها رو میبینن پاسخ داده بشه و روی اینها بیشتر بحث کنیم. حتما 2 تا تمرین گفته شده رو کار بکنین. توی درس بعدی میخوایم بریم سر وقت پیکربندی سویچ 2960 مون و این سویچ 2960 این شبکه رو پیکربندی کنیم. من کاظم نیسی هستم و شما تماشاگر یکی از ویدیو درس‌های پک جامع کامپیوتر، شبکه و امنیت بودید. امیدوارم این ویدیو درس برای شما مفید بوده باشه. تا ویدیو درس دیگه شما رو به یگانه بزرگ میسپارم. مرامتون عشق، عشقتون ماندگار.